مقامات سرپرستی افغانستان در چارچوب حقوق عرفی بین‌المللی و اصل حسن همجواری و روابط همسایگی دو کشور همکاری و تدابیر لازم رو در اسماعیل بقایی سخنگوی وزارت خارجه ایران خواهان همکاری حکومت طالبان برای برطرف کردن موانع ورود آب از افغانستان به ایران شده است. او یادآور شده که حقوق ایران و معاهده‌های دوجانبه میان دو کشور باید در بهره برداری از منابع آبی در نظر گرفته شود. طالبان اخیراً ساخت بند پاشدان در هرات را تکمیل کرده و پیشتر ذبیح الله مجاهد سخنگوی حکومت طالبان در حساب خود در شبکه ایکس ویدیویی از تجمع شهروندان در اطراف این سد را منتشر کرده بود. سخنگوی وزارت خارجه ایران با آبگیری سد پاشدان هرات اعتراض کرده و گفته که بهره برداری از منابع و حوزه‌های آبی نمیتواند بدون رعایت حقوق ایران وفق معاهده‌های دوجانبه یا اصول و قواعد عرفی و نیز اصل مهم حسن همجواری و همچنین ملاحظات زیست محیطی صورت گیرد. اسماعیل بقایی گفت که وزارت خارجه ایران در تماس با مقامات حاکم در افغانستان اعتراض و نگرانی شدید خود را نسبت به تهدید نامتناسب آبهای ورودی به ایران یا منحرف کردن مسیر طبیعی رودخانه‌ها ابلاغ کرده است. مقامات حکومت طالبان تاکنون در این مورد واکنشی نشان نداده است. پیشتر عیسی بزرگزاده سخنگوی صنعت آب ایران نیز آبگیری از سد پاشدان هرات را بهره برداری یک جانبه از رودخانه هریرود خوانده بود که به گفته او موجب نقض حقوق عرفی شده است. میگه مقامات سرپرستی افغانستان در چارچوب حقوق عرفی بین‌المللی و اصل حسن همجواری و روابط همسایگی دو کشور همکاری و تدابیر لازم رو در خصوص استفاده منطقی و منصفانه از آب رودخانه مرزی هریرود در بالادست به نحوی به عمل بیارند که به حقوق تاریخی و عرفی مناطق پایین‌دست آسیب وارد نشه. بزرگزاده در ادامه گفت ساخت و آبگیری از سد پاشدان در حوزه مرزی و مشترک هریرود باعث کاهش جریان طبیعی رودخانه مرزی می شود. اظهارات او در حالی است که این سد نه در مرز و بخش مشترک با ایران بلکه در نزدیکی شهر هرات ساخته شده است. سخنگوی صنعت آب ایران در ادامه گفت جمهوری اسلامی ایران بارها از کانال‌های دیپلماتیک اعتراض رسمی خود را نسبت به اثرات منفی فرامرزی ناشی از اقدامات سدسازی یکجانبی طرف افغان در حوزه هریرود اعلام کرده و خواهان همکاری مشترک برای ارزیابی و کاهش این اثرات و انتخاب توسعه پایدار و جای توسعه مخرب بوده است. جمهوری اسلامی ثابت کرد که فقط عربده کشی و رجزخوانی مجازی رو میتونه داشته باشه. در عمل با وجود که ما عهدنامه دلتا رو داریم در سال 1151 توسط مرحوم امیر عباس هویدا و نخست وزیر وقت افغانستان به امضا رسیده بود، مبنی بر اینکه افغانستان موظف است که ثانیه 26 متر مکعب آب دبی رو حقابه رو بده به ایران که معادل تقریباً 850 میلیون متر مکعب هست. ما می‌بینیم که نمیده. اشرف غنی رئیس جمهور سابق افغانستان به خودش این جسارت رو داده بود که بگه ما آب رو در برابر نفت معامله می‌کنیم. ما امروز هم می‌بینیم بی‌عملی هایدروپولیتیک جمهوری اسلامی رو. سد پاشدان که در ولسوالی کرخ هرات واقع شده، یکی از منابع اصلی آبیاری مناطق سبز شهر هرات و کمربند سبز این ولایت است و کار ساخت آن در سال 1390 آغاز شده بود. گفته شده که سد پاشدان ظرفیت آبیاری حدود 18,000 هکتار زمین و تولید 2 مگاوات برق را دارد. ایران در گذشته هم از تعدد سدها و تلاش‌ها برای سدسازی بیشتر در افغانستان ابراز نگرانی کرده بود. هر قدر که این بندها حفر می‌شوند و ظرفیت آب را جذب می‌کنند، ظرفیت آب را به دولتی که این بند را حفر می‌کنه بیشتر می‌سازه و این در واقع جریان آب را به دولت دومی بطیء می‌سازه و این سبب میشه که بیشترین آب توسط مزارع و محلاتی که در دولت اول است تخصیص داده شود. متخصصین روابط بین‌الملل به این باور هستند که حتی از دیپلماسی جنگ و صلح کرده، دیپلماسی آب دیپلماسی سرنوشت ساز است بر جهان امروز. از این سبب است که آب منبع بسیار مهم در حقوق و مناسبات بین المللی به حساب می آید. رودخانه هرمند در مرز ایران و افغانستان نقطه بالقوه مخاصمه بر سر منابع کمیاب آب در منطقه میان این دو کشور است. ایران و افغانستان برای استفاده از آب هرمند در سال 1972 میلادی یا 1351 شمسی معاهده امضا کردند که بر اساس آن میزان سالانه آبی که از رودخانه هرمند وارد ایران می شود مشخص شده است.
اما ایران از میزان آبی که وارد این کشور می شود در حال حاضر راضی نیست. طبق همون قراردادی که در کلیپ شما بهش اشاره شد یا خودتون بهش اشاره کردید در 1973 در بخشی از این توافق این بوده که دولت افغانستان به بندرهای جنوبی ایران چابهار و بندر عباس به طور مشخص دسترسی بدون قید و شرط داشته باشه. در عین حال دولت طالبان الان به لحاظ ارضی در مضیقه هست و در گذشته بحث این بوده که در مقابل آب نفت و یا حتی ارز به افغانستان به دولت طالبان داده بشه از سوی ایران. بحث مسئله پناهندگان افغانی هست در ایران که خب ایران باشون بدرفتاری میکنه. این باعث شده در داخل خود افغانستان نسبت به این مسئله بدبینی ایجاد بشه. در مجموع مسائل مختلفی هست حول این بحث آب و اینکه واقعا چقدر این کمبود آب یک مشکل معضل طبیعی هست که طالبان ادعا میکنن و چنان که جمهوری اسلامی رد میکنه. این رو واقعا فقط یک گروه متخصص میتونه تشخیص بده، ولی قطعا سویه های سیاسی این مسئله، این تنش به نظر من خیلی پررنگ است. معاهده آب میان افغانستان و ایران میان موسی شفیق و امیر عباس هویدا نخست وزیران وقت دو کشور امضا شد. مقامات حکومت طالبان کمبود بارندگی و نبود دستگاه سنجش میزان آب ورودی به ایران را از دلایل عمده نرسیدن میزان حقابی ایران عنوان کرده است. آنها مدعی شدند که در برخی از سالها ایران بیش از میزان حقابی تعیین شده در معاهده میان دو کشور را دریافت کرده است.